در بخش بعدی میخوام این دوخت ها رو به کار اضافه کنم. برای ساخت این دوخت اقدام میکنیم. بذارید فاصله این نودها رو از هم بیشتر کنیم. میتونیم این رو یک فریم کنیم. این بخش رو فریم بعد. یک نود فایبر یک وارد صحنه میکنم. ترانسفورم بهش میدم. آلت رو نگه میدارم. ببین وقتی آلت رو نگه میدارم این اتفاق میفته. و این رو کمی کشیده تر میکنم. یک لول بهش میدم تا محدودتر کنم. بسیار خوب. شاید بشه این رو کمی کوچکترش کرد. از بخش تایلینگ مود هوریزونال تایلینگ میکنم که از بالا و پایین تکرار نشه. خوبه. حالا با یک نود بلند ترکیبش میکنم با یک گرادینت لینیر 2 90 درجه میچرخونمش. مالتیپلای خب لازمه که این رو هم کمی با لول محدودش کنم. شاید بهتر بشه به جای استفاده از گرادینت از یک پارابولوید استفاده کنیم. اینجا امتحان کنیم شاید نتیجه بهتری بود. پارابولوید خوبیش اینه که میتونیم کمی این بالا و پایینش رو هم با تغییر سایز بهتر کنترل کنیم. آره فکر میکنم این بهتر بشه. خوبه. نه خوبه. حالا این رو به یک تایل جنریتور نسبت میدم. ببینید اگر توی تصویر رفرنسمون دقت کنیم روی این نوارها تقریبا میشه گفت که اینا یکی در میون شدن و در این نوارهای افقی اینها کاملا به هم متصلن. من ابتدا ایگرگ رو کاهش میدم که تبدیل به یک نوار و یک ردیف بشه. حالت تصویر رو میذارم روی کیپ ریشیو. میبینیم که خیلی به چیزی که ما میخواییم نزدیکه. خب این رو وارد گراف میخوام بکنم. اول ببینیم که نحوه قرارگیریش آیا درست هست یا نه.
فعلا فقط میخوام تست کنم که جاش رو درست کنم. یک نود ترانسفورم بهش میدم. یک دوم. فکر میکنم که این خوب باشه. اندازه‌شم میتونم از این طریق اندازه‌اش رو کمی بیشتر کنم. به نظرم مناسبه. خب نکته که هست اینه که باید اون نواری که اینجا تکرار شده رو از بین ببریم. بنابراین این رو روی حالت هوریزونتال تایلینگ میذارم. میتونم یک مقدار بیارمش پایین‌تر. خوبه. و حالا به این نود ترانسفورم یک میرور نسبت میدم و روی حالت میرور اکسیس ایگرگ میذارم. اینورت میکنم و درسته. خب ما میخوایم که اینجا این نوار اینو قطعش بکنیم. برای این منظور کافیه که از این هایت ماسکی که اینجا داریم میتونیم استفاده کنیم. اگر این هایت ماسک رو بیارم اینجا و به این نسبت بدم میبینیم که این ماسک الان برعکس داره عمل میکنه. بنابراین باید اینورتش کنم. خب خوبه. میتونیم نکته که هست اینه که ما در این قسمت هم قراره که چنین نوارهایی رو بیاریم توی کار. از ابتدا تصمیممون این بود که این دو طرف هم این نوارها رو داشته باشیم. با این تفاوت که در قسمت وسط این بندها رو قرار نیست اضافه بکنیم. بسیار خوب. میتونیم قبل از این مرحله این نوارها رو هم اضافه کنیم. پس این رو کمی فاصله میدم و یک ترانسفورم 2D این رو به میزان نیم واحد جابجا میکنم. الان بخش وسط اومده گوشه و دقیقا همین اتفاقی که در این محل افتاد رو دوباره میخوام تکرار کنم. بنابراین یک هایت بلند مثل همین مرحله دقیقا شاید یک کار بهتر هم بشه کرد. نظرتون چیه که توی همین ایستگاه این کار رو انجام بدیم؟ چگونه؟ به این صورت که این رو از طریق تایل جنریتور از طریق تایل جنریتور
این رو 2 تاش کنم و یه حالت کیپ ریشیو قرار بدم و اسکیل رو بذارم روی عدد 2. حالا اگر این رو به میزان 25 صدم آفست کنم، ببخشید گلوبال آفست، این اتفاق میفته. الان من هم این نوار در وسط دارم و هم در دو طرف. کاری که الان باید انجام بدم اینه که دقیقا همین تایل جنریتور رو با زدن کلید ترکیبی کنترل به علاوه دی برای این بخش هم تکرارش کنم. این تایل جنریتور رو مثبت میدم. ببینید چه اتفاقی افتاد. ما هم در این بخش و هم در این بخش این نوار رو داریم. حالا باعث تسریع در کار ما میشه. خوبه. ببینیم اینجا. خب حالا این مسکی که ما اینجا گرفتیم خود به خود این نوارهای دو طرف رو هم شامل شده. هم این نوارها رو، این دو تا نوار و هم دو تا نوار انتها و ابتدا رو توی مسک خواهیم داشت. خب حالا این رو میذارم. قبل از اینکه این اتفاق بیفته توجه کنید که ما اینجا قراره یک در واقع رشته نخ رو کنار همدیگه داشته باشیم. طبیعتاً جایی که نخ دوخته میشه باید یک فرو رفتگی شبیه به این اتفاق بیفته. اینجا کمتر دیده میشه، ولی برای بهتر شدن و طبیعی‌تر شدن کار ما این جزئیات رو لازمه که اضافه کنیم. برای این منظور یک بلر HQ از این کار میگیرم، عددش رو کاهش میدم. میتونم بهش یک آنیسوتروپیک بلر بدم. این دلیلش الان به شما میگم. دلیل این کار اینه که وقتی شما اینو آنیسوتروپیک میکنید بیشتر در یک جهت کشیدگی به وجود میاد و این مطلوب تره برای ما. خب اینو اول بهش نسبت میدم، سابترکت میکنم از کار. بذارید ببینیم. ببینید ما یک فرو رفتگی که قرار نخ‌ها روش قرار بگیره رو از قبل با این کار ساختیم. میتونیم برای اینکه کار کمی از یک نواختی خارج بشه توی تایل جنریتورمون یک مقدار رندوم خیلی خیلی ریز به کار اضافه کنیم. شاید الان خیلی محسوس نباشه ولی تأثیرش رو توی کار میذاره. فکر کنم همین کفایت میکنه. در ایستگاه بعد بذارید که مرتبش کنم.
از قبل از این آنستروپیک بلر، یعنی در این نقطه یک هایت بلند به کار اضافه میکنم. قبلا خدمتتون گفتم که علت استفاده ما از این هایت بلند ها در واقع این مسکی که در اختیار ما قرار میده و ما بهش نیاز داریم. خب میبینیم که لازمه کمی فاصله هایت بلند رو عددش رو افزایش بدیم. این اینورت، این در واقع مسکی که قبلا به وجود آوردیم اینجا هم لازمه که داشته باشیم. میتونم توی کار یک هیستوگرام رنج انتهای کار اضافه بکنم. در این نقطه اوتو لول رو روشن میکنم، اینو به هیستوگرام رنج میدم برای اینکه تا انتها ما مدام در حال افزایش این سطح هایت خودمون هستیم. تا جایی که لازم هست میتونیم از این هیستوگرام استفاده کنیم که پیشنمایشمون پیشنمایش درست تری باشه و ارتفاع دقیق تری باشه. وقتی این تبدیل به 4K بشه این جزئیات بیشتر خودشون رو نشون میده. بعد برای اینکه ببینید من یک بار این رو به 4K میرسونم تا ببینید جزئیات رو ببینید. جزئیات خیلی بهتر و دقیق تر شد. فعلا روی همون توکه نگه میدارم. بسیار عالی. به نظر میاد که شاید لازمه که کمی میزان برجستگی این نخها رو سرکوب کنم. از طریق یک نود هیستوگرام رنج این کار رو انجام میدم. رنج رو تا انتها میبرم و پوزیشن رو کمی کاهش میدم. عدد 65 فکر میکنم عدد مناسبی باشه. ببینیم اگر این میزان آنستروپیک بلر رو کاهش بدیم چی؟ خوبه. با توجه به تصویر رفرنسمون شاید این حالت خوبی باشه. خب حالا میخوام همین اتفاق رو بذارید این رو فریمش کنم. در قسمت نوارهای عمودی هم این نخها رو اضافه کنیم به کار. به این صورت که میتونم کل این رو کنترل به علاوه شیفت به علاوه دی باعث میشه که ارتباطات قبلی دیگه قطع بشه. کنترل شیفتی رو زدم تا این رو اینجا داشته باشم. در بخش تایل جنریتور این بار اینو فعلا پاک میکنم. در بخش تایل جنریتور همونطور که خدمت شما گفتم این رو میتونیم یکی در میونش کنیم مثل رفرنس خودمون. برای انجام این کار هوریزونتال ماسک بذارید ببینم. ببخشید باید ورتیکال ماسک رو بزنم. خب خوبه. این رو 90 درجه میچرخونم تا عمودی بشه.
حالا بلر رو هم زاویهش رو 90 درجه تغییر میدم. میتونیم اینجا بلر رو بیشتر بکنیم چون توی رفرنس هم این تاثیر بیشتر شده. این رو به این بخش و این ماسک رو ادامه میدم اینجا و به این بخش اضافه میکنم. مکانی که الان قرار گرفته مکان مورد نظر ما نیست. کمی حرکتش میدم، میارم روی این نقطه قرار میدم. حالا میرورش رو هم میتونم میرور در واقع محور تقارن رو تغییر بدم. خوبه. لازمه که اینجا ما در این دو قسمت هم این نوارها رو داشته باشیم. برای این منظور یک کپی ازش میتونم تهیه کنم بیارمش این انتها و یک میرور دیگه هم اینجا داشته باشم. حالا با هم دیگه بلند میکنم و با نگه داشتن کلید شیفت این ورودی ها رو به این نسبت میدم. بذارید ببینیم که چه اتفاقی افتاد. اینم با شیفت میارم اینجا و میبینیم که اتفاقی که دنبالش بودیم رخ داد. چند تا نکته اینجا فقط وجود داره. نکته اول اینه که خیلی اینها توی یک راستا دقیقاً قرار گرفتن. چون ما اینا رو با همدیگه میرور کردیم. اگه بخوایم کمی حرکتشون بدیم این 4 تا در واقع ردیف با همدیگه در نقاط مختلفی قرار بگیرن، انقدر توی یک امتداد نباشن، یک کار ساده‌ای میشه انجام داد. یک دایرکشنال وارپ وارد صحنه میکنم و از یک تایل جنریتور میتونم استفاده کنم. تایل جنریتور عددش رو میذارم روی 4 و ایگرگ رو روی 1. حالت اسکوئر که کاملا سفید بشه و یک لامیننس رندوم بهش میدم. میتونه اصلا لامیننس با این نامبر باشه. اینو بهش نسبت میدم به عنوان مپ اینتنسیتی. این الان جهتش جهت 90 درجه است. اگر این رو بیارمش روی حالت 0 درجه بود، الان میارم روی 90 درجه و عدد رو بالا میبرم. همونطور که میبینید وقتی عدد رو بالا میبرم اینا به ترتیب در واقع این میزان شدت دارن جابجا میشن. چرا این اتفاق افتاده این پایین؟ خاطر اینکه ما توی بخش قبلی تایلینگ مودمون روی حالت ریلیتیو تو اینپوت قرار داره و بعضی از اینپوت های قبلی ما تایلینگ مودش رو ما قطع کردیم. بنابراین این رو ابسولوت میکنم و HNV تایلینگ رو انتخاب میکنم. حالا میبینیم که اینها دیگه در یک راستا قرار ندارن و این به طبیعی شدن کار بسیار کمک میکنه. خب کمی فرو رفتگی این
دوختها به نظر زیاد شده. یک راهش اینه که میزان سابترکت رو کاهش بدیم که به نظرم بهتر شد و در مرحله دوم شاید نیاز بشه که هایت بلند این نخ رو هم کمی تغییر بدیم. به نظرم شاید لازم نیست دیگه اینجا ما از این ماسک استفاده کنیم چون چیزی نیست که بخوایم محدودش بکنیم. پس ماسک رو ور میدارم و کمی نیاز هست که این رو کشیده تر کنیم. به نظرم توی تایلینگ مود میخوام این نخها یک مقدار کشیده تر باشه. این رو روی 2 میذارم، خیلی زیاده، 1.5. ببینید میزان بیرون زدگیش یک مقدار زیاده. برای اصلاح این میتونم این کار رو انجام بدم. ببینید از حالت قوسی که داشت کمی این رو تخت تر کردم. این خیلی مطلوب تره. توی این نخها هم شاید بشه این کار رو کرد. در این قسمت هم لازمه که به نظرم این لول رو کمی دستکاری کنم تا بهتر بشه. آره خیلی عالی شد. و این خوبه، اینم که به نظر میاد خوب باشه. این رو کمی بیشترش میکنم و این رو روی همون 65 صدم خوبه. کمی این رو بذار همون 35 صدم شه. نه فعلا همین باشه، با این موافق دارم. می‌بینید بافت‌ها متأثر از روند کار ممکنه کاهش پیدا بکنه تأثیرشون. انتهای کار برمیگردیم اینا رو هر جا لازم شد اصلاح میکنیم. بذارید این بخش رو مرتب کنم. کمی فاصله‌اش رو بیشتر میکنم و فریم.